درود بر شما. امیدوارم که هر جا هستید خوب و خوش باشید. سال نو مبارک. یک بهاری دیگه هست. نوروز 1405 هجری شمسی رو تبریک میگم. انشالله که خودتون و خانواده هاتون در امنیت باشید و بهترین ها براتون اتفاق بیفته و در سال آینده روزهای خوبی هم برای ایران بیاد. دو تا بخش میخوام صحبت کنم و مطالبی رو عرض کنم خدمتتون. یکی مرور آنچه که شد و دومی هم آنچه که خواهد شد. آنچه که شد سال گذشته رو من اگه بخوام تقسیم کنم به قسمت‌های مختلف، یکی از مهمترین چیزهایی که در سال گذشته برای من پیش اومد موانع خارجی بود. این بود که خیلی وقتها من میخواستم یک کاری رو انجام بدم، یک هدفی، یک برنامه، یک کاری، پروژه، خلاصه یک چیزی رو میخواستم به سرانجام برسونم، ولی اتفاقاتی میافتاد یا نمیافتاد که اون امر رو غیر ممکن میکرد. و خب شاید بگم توی سالهای گذشته که پیش رفتیم، سال گذشته یکی از سالهایی بوده که این اتفاقهای غیر مترقبه بیشتر از همه پیش اومده. از مریضی و از جراحی و از انواع کارها، انواع بلایا و مصیبت ها بگیرید تا چیزهای دیگه، مانع این شد که من به اون هدفی که میخوام برسم. و شاید بگم که یکی از اصلی ترین دلایل شکست کارهایی که میخواستم بکنم و انجام نشد توی سال گذشته که همین موانع خارجی بود. بخش دومی که خیلی هم جالبه، برای خودم خیلی ناخودآگاه اتفاق افتاد، از شهرام به رامش بود. و کسی که منو میشناسن خب میدونن من برای سالیان سال شهرام شب‌پره گذشته از یک آرتیست محبوب برای من یک آیدل بود. من بسیار ایشون رو دوست داشتم. برای سالها تاپ آرتیست اسپاتیفای من ایشون بود و به عنوان یک هنرمند خیلی خیلی دوستشون داشتم و خیلی غیر منتظره توی امسال این روند شکسته شد و یک هنرمند دیگه اومد به اسم رامش و جای ایشون رو گرفت. برای من انتظارش رو نداشتم، ولی الان تقریبا روزی نیست که رامش گوش ندم برای اینکه برم آهنگهاشون رو پیدا کنم، در موردشون بخونم، ویدیوهاشو ببینم، در مورد زندگیش بدونم. خیلی الان مشتاقم، خیلی جالبه برای من و شاید به قول اون بنده خدا که میگفت از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست، در راستای همون اتفاق باشه و شاید در پیروی از جریان پیدا کردن انسان اتفاق افتاده. نمیدونم، باید زمان داد بهش تا مشخص بشه دقیقا داره چه اتفاقی میفته که هر کسی هم نه، رامش خیلی جای عجیبیه. بحث سومی که دوست داشتم از سال گذشته باهاتون صحبت کنم در مورد بلوغ بود، بلوغ فکری سیاسی، که شاید بشه گفت مرتبط هست با بخش قبلی. نمیخوام پیش داوری کنم، اما خب طبیعتاً
اتفاقاتی که توی زندگی آدم میفته. همین امسال ما 2 جنگ رو پشت سر هنوز نذاشتیم. و خب خیلی اتفاقات میفته که خب این اتفاقات تخت طبیعت آدم رو آب دیده تر میکنه دیگه و یک چیزهایی رو تجربه میکنه که جدیدن و قبلا اتفاق نیفتاده برای انسان. و شاید بذارید اینجوری بگم بهتره تا قبل از اون اتفاقات شاید انسان که میگم خودم رو میگم، آدمی فکر میکرد که به بلوغ رسیده و اتفاقات جدید باعث شدن که بفهمی که نه، اون بلوغ نبوده، الان این بلوغه. و جالبه شاید اینا از دوره میان که شهرام به عنوان سمبل سرخوشی و حواس پرتی و جوانی و شوخی و شنگی به رامش، به میگم رامش رو هنوز نمیتونم تفسیر کنم، ولی شاید سال گذشته، مرحله گذشتن و عبور کردن از اون اتفاقات شیطنت آمیز بود. بحث دیگه که اتفاق افتاد ضعف روحی و جسمی بود که بسیار اذیت کرد. یعنی واقعا دهن ما رو سابید. ما هی میخواستیم قوی باشیم، هی نمیذاشت. این ذهن ما، این جسم ما نمیذاشت که ما قوی باشیم و دردناک بود دیگه. مخصوصا ضعف جسمی دیگه، چی میگه این وسط آدم گرفتاریاش کم نیست که حالا مثلا به ویژه دندون آدم هم درد کنه این وسط دیگه، واقعا روی مخه دیگه. اما بحث بعدی که سال گذشته بهش رسیدم و تمرکز زیادی روش کردم، ساختن به جای تخریب بود. کاهش اسیدیته، یعنی باید نگفت به اسیدیته، اینکه همه چیز رو بخوای حل کنی رو باید گذاشت کنار. باید آب ببندی به خودت، درصد خودت بیاری پایین و روون بشی، بتونی رشد پیدا کنی و باعث رشد دیگران بشی. این ساختن که میگم توی ذهن من این بود که فقط الان که میگم یعنی این سال گذشته دنبال یافتن راه حل بودم، به جای اینکه خب اینجاش کجه، اینجاش خرابه، اینجاش غلطه، اینجاش مشکل داره، من با این تفکر زاویه دارم، من با این گروه، با این شخص، با این پروداکت زاویه دارم، اشکال دارم، اون رو رد میکنم و دوست دارم از اون دیگه بکنم، بیام بیرون و فقط راه حل بدم که بگم تو اگر که این کارو بکنی قشنگتر میشی، زیباتر میشی، بهتر میشی، این ساختمون خوشگلتر میشه. فکر میکنم کاملا توی این موضوع مشخصه که دارم در مورد چی صحبت میکنم. اما در مقابل همین موضوع زیبا یک چیز دیگه‌ای در من اتفاق افتاد در سال گذشته، اون هم رد اکثریت بود و خب طبیعتا منشأش برمیگرده به اتفاقات فرهنگی، اتفاقات سیاسی، اتفاقات اجتماعی که توی هم کشور ما اتفاق افتاد، هم در داخل دنیا اتفاق افتاد، هم بین آدم ها، هم بین سازمان ها، هم بین ذهنیت آدم ها. و بعد خدا میگفت من نان رندم که شاهد و چی؟
میگفت من نه آن رندم که ترک شاهد و ساغر کنم، محتسب دانم که من اینها کمتر کنم، یا همچین چیزی. رد اکثریت در مورد چی بود؟ این بود که من میگفتم که 99% آدم ها نمیفهمن، 99% کمپانی ها به خطا میرن، اکثریت آن چیزی نیستن که درستی حقیقت اونجاست. خیلی روی این میشه صحبت کرد و میگم توی یک ویدیو یوتیوبی اصلا جاش نیست که من با یک عنوان این رو بگم و رد بشم. خیلی ساعت ها میشه صحبت کرد که من در یک سال گذشته چی بهم گذشته که اکثریت رو رد کردم و چرا و چگونه. اما یک موضوعیه که مهم بود در زندگی من در سال گذشته. برگردیم یکم به بحث دیزاین. خب فکر میکنم کسایی که من رو میشناسن بدونن که دیگه دیزاین نه به عنوان یک شغل الان برای من، بلکه به عنوان بخشی از هویت من داره تعریف میشه. حالا اگر که من رو یک آدم مذکر جوان نمیدونم ایرانی بپذیریم، طبیعتا اون دیزاینه نه به عنوان شغل من صرفا الان یک قسمتی از من هست، در تفکرات من الان جای گرفته. که ویدیو بهاری سال گذشته رو اگه خاطرتون باشه عرض کردم توی اونجا که گفتم باید یاد بگیرم، باید چیزهای جدیدی رو یاد بگیرم. و توی این سال گذشته خب گفتم برام یاد بگیرم دیگه، آقا برام یاد بگیرم که قضیه چی بوده. این یادگیری رو دو بخشش کردم برای خودم. یکی چیزهای جدید بود که شاید بگم بخش کوچکتری از ماجرا رو شکل میداد، مثل این که نمیدونم نرم افزار یاد گرفتم، چند تا کتاب دیزاین خوندم، چند تا نمیدونم چیزای جالب جدید یاد گرفتم. حالا میتونیم اونجا رو صحبت کنیم. بخش دوم و اکثریت ماجرا عمیق شدن توی یادگیری های قبلی بود و این عمیق شدنم بحث اصلیش زمان بود. شما وقتی یک چیز اینجوری نگم بهتره، یاد گرفتن چیزهای جدید ساده است، اما عمیق شدن توی اونها نیاز به یک فاکتوری داره به اسم زمان و تکرار و تمرین. نمیشه شما یک چیز رو یاد بگیرید، حتی یک چیز سهل رو من حالا یاد بگیرم شاید فردا یادم بره اگر ازش استفاده نکنم، اگر کاربردش رو درک نکنم سریع یادم میره. و توی این روزگار عجیب و غریب AI و سال 2026 همه دارن تلاش میکنن که زمان شما رو از شما بگیرن، زمان شما رو برای تکرار و تمرین از شما بگیرن، زمان شما رو برای عمیق شدن از شما بگیرن. شما خیلی الان ساده است که یک چیز بسیار بسیار تخصصی در زمینه علم پزشکی رو که شاید یک آدم باید 20 سال زمان بذاره تا اینکه یادش بگیره رو با یک سرچ ساده توی AI بهتون به ساده ترین شکل موضوع یاد میده. و میدونید دیگه، شما میتونید بگید این رو برای کسی که یک کودک 5 ساله است به اون زبان یاد داده و اون رو اینقدر میشکونه و یاد میگیرید، ولی اون 20 سال رو نمیتونید با AI یاد بگیرید. اون 20 سال باید زیست بشه و تجربه بشه. اون بنده خدا هم میگفت که آب کم جو چی؟ آب کم جو تشنگی آور به دست، تا بجوشد
آبت از بالا و پست و سطح رو میشه آب در نظر گرفت و اون تشنگی رو عمق. خیلی وقتتون رو نگیرم، سال گذشته رو با موضوع آخرش خلاصه کنم. موضوع آخر سال گذشته پروداکتیویتی بود که من خیلی تمرکز کردم روی الگوریتم ها، درک فرایند ها، اینکه خودم رو توی آینه نگاه کنم که ببینم من چقدر درستم، این درست بودن من از کجا اومد، چه مراحلی طی شد تا درست شد و هی این رو تکرار کنم، این الگوریتم رو روی چیزهای مختلف اپلای کنم تا چیزهای درست بسازم. خیلی من روی امسال روی کاغذ خیلی الگوریتم نوشتم، یعنی فراینده رو خیلی سعی کردم بنویسم، نگاش کنم و همین دیگه و فراینده رو سعی کردم درست کنم، بنویسم، دوباره اصلاحش کنم و این رشد رو توش بذارم. بخش دوم ویدیو، سال جدید رو میخوام چیکار کنم. بخش عمدهش طبیعتا مثل سال گذشته به برنامه‌های کاری میگذره. امسال میخوام که ضعف‌ها رو کنار بذارم و توی برنامه‌های کاری میخوام کامیونیکیشن کنم، نتورک کنم، اون رد اکثریتی که سال گذشته اتفاق افتاده رو تبدیل کنم به صلح با آدم‌ها. دوست ندارم کسانی رو از خودم برنجونم و دوست دارم از راه خوبش با آدم‌ها آشتی کنم و این جذابیت رو شکل بدم، اون مگنیفاینگ رو درست کنم. و باز هم بخش دوم برنامه‌های کاری هم یادگیری هست به تبع، که این یادگیری با یک رویکرد جدیدی قرار اتفاق بیفته. اون هم تمام کردن پروژه های موازی سالهای گذشته هست. من چیزی که میاندیشم اینه که به عنوان یک ایرانی، به عنوان یک کسی که در یک کشوری با مشکلات زیادی دست و پنجه دارم نرم میکنم، هم من، هم کشورم، هم جهان سوم، هم اصلا فرایند رشد کردن از سطح پایین و رسیدن به سطح بالا طبیعتاً حل کردن مشکلات بسیار زیادی است و حل کردن مشکلات زیادی موازی کاری رو رقم میزنه. یعنی که شما همزمان که باید کار کنید، همزمان باید به خونتون برسید، همزمان باید به کشورتون برسید، همزمان باید به دوستانتون برسید، همزمان باید به روابط عاطفیتون برسید، همزمان به خیلی چیزها باید برسید و این اوورلپ میشه بسیاری وقتها و پروداکتیویتی رو کم میکنه و خیلی چیزهای دیگه. به همین خاطر این موازی کاری باعث میشه که پروژه های شما همزمان با هم دیگه پیش برن. یعنی به جای که یک پروژه رو 100% تموم کنید برید سراغ پروژه بعدی، 5 تا پروژه 20% همزمان داشته باشید و دوست دارم این پروژه های قبلی رو بکنم 100% تا بلکه من اچیومنتشون رو ببینم به قول اصفهانی ها و طبیعتا پاداششون رو بگیرم توی زندگی و برم سراغ چیزهای جدیدتر. با عنوان حسن ختام ختمی مرتبط
تموم کردن بحث. میگفت که وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم. امیدوارم که روزهای بسیار بسیار شیرینی رو در آینده برای همتون ببینم، به همتون افتخار کنم، چه کسانی که دوست منن، چه کسانی که از نزدیک باشون در ارتباطم و چه کسانی که این ویدیو رو میبینن و قراره صلح با آدم ها یک دوستی رو شکل بدیم دیگه. بوس به همتون، بیش از این وقتتون رو نمیگیرم، برید به زندگیاتون برسید و جهانتون رو بسازید.